خب این چی بود اینو اوکی Dr. James dear Dr. James Smith GP free will medical practice and Brisbane okay dear Mr. Smith Sylvia Meadows I'm writing to refer Ms. Meadows, your regular patient, a 48-year-old lady. خب وقتی regular patient بله اینا رو من قرمز کرده بودم تو متن گفتم بعدم ببینیم حذف کنیم یا نه تو ممکنه یادش رفته باشه تا چند سالشه همه رو حفظ سوال منم همین بود چون اگه بخوام ما به جی پی خودش ارجاع بدیم خیلی چیزا رو اون میدونه میشه ننوشت ولی حالا صرفا سن رو حذف بکنیم کافیه. حالا من یه سوالی از شما دارم آیا ایشون داره ریفرش میکنه به جی پی خودش یا نه؟ همون دیگه برای ادامه ابزرو داره دیسچارجش میکنه دیگه ها؟ آره اوکی این که خودش میدونه که این regular patientشه میتونیم بگیم I'm writing to discharge your patient Ms. Meadows who has been referred to the emergency department with a month's history of shortness of breath episode of vomiting virus possibility of vomiting for further endocrinology review نه دیگه شما که ریفرش نمی کنید که ها اینجا رو من نمیدونستم چطوری بنویسم چون هدف ما از این که داریم میفرستیم این نامه رو مینویسیم اینه که اندوکرینولوژی ریویو بشه خب ولی از یه طرف نامه ما اندوکرینولوژیست نیست من نمیدونم اینو چطوری باید مینوشتم. خب هم دیگه ما جلسه پیش رو همین صحبت کردیم که چجوری در واقع سیستم بهداشتی چجوریه سیستم بهداشتی اینه که در واقع جی پی که مسئول اینه که این همه این کارا رو بکنه یعنی شما نمیتونی خودت چیز بکنی اگرم میتونی هم بگی خب من چیزش کردم من ریفرش کردم درسته؟ میتونی بگی ریفرش کردم به شما دارم اطلاع میدم ولی اینکه اوکی نه همین من مثلا میخوام به جی پیش بگم که من اینو دارم میفرستم پیش شما که شما بفرستینش برای ریفر اندوکرینولوژی. بله چجوری باید ببینید؟ خیلی خوب در صورت اینا یکم اینا زیادیه دیگه ها اینه که اینجا نمیشه ولی اینا پرپسش میشد نیومد ولی خب توی متن ادامه میگفتیم خب توی این پرپسش فقط اینه که ما ایشونو داریم دیسچارجش میکنیم ها این خانومی که اومده بود که با تشخیص یا با suspected pulmonary embolism اومده بود من دارم مرخصش میکنم on 7th of the 8th she was admitted to emergency department of فلان with non-exertional shortness of breath non-exertional non-exertional shortness of breath exacerbated by an episode of vomiting virus she reported general lassitude, feeling faint, trembling, and fluttering heart. So she was admitted. Okay. I guess so. Overnight observation. Okay. خب بفرمایید که آیا ترتیب اینا درسته یا نه؟ اول بی پی بیا ترتیب چیه؟ آها نه آره اینو صحبت کردیم آره من حواسم نبود پس on examination her blood pressure was normal or her physical examination was unremarkable
Her ECG lab test showed hypernatremia and hyponatremia and hyperkalemia. Chest X-ray was normal. درسته؟ پس اونا رو باید عوض کنیم. He has a history of Crohn's disease and asthma. No history of diabetes. نه دیگه اینجوری قرار نیست بنویسیم ما دیگه، باید جمله بنویسیم. ولی اون که جی پیش اینو میدونه دیگه، برای چی ما اینو بنویسیم ها؟ He smokes 20-30 cigarettes per day, drinks alcohol. اینا همه رو که در واقع خود جی پی میدونه دیگه ها، لازم نیست اینا رو بگیم. آخه کل متن نامه رو جی پی میدونه تقریبا، چیز خاصی نداره. چی داره جدید من بنویسم؟ فقط چست و ایکیجیش جدیده دیگه، همش جی پی میدونه. فامیلی هیستوریش هم شما باز گفتین. اوکی، اینم میدونه. هیستوری داروییشو میدونه، فامیلیش هم میدونه، اینکه مریض اصلا چطور بوده کلا همه رو میدونه. فقط کاری که ما کردیم الان اومدیم یه دونه لب دیتا داریم و یه دونه چست و ایکیجی دیگه، چیز خاصی که نگفت چه کار کرده است. Okay, I recommend referring to endocrinology at patient clinic for further assessment. Okay. این جی پی آیا واسه شما کار میکنه یا نه؟ که بهش دستور دادین گفتین که من ریکامند میکنم این کارو بکنید. بالاخره من سطح بالاترم دیگه، برای من گوش کن. کی گفته شما از من جونیور ترین؟ کی گفته شما از جی پی سینیر ترین؟ شما رجیسترارین. اوکی. بله، جنرال پرکتیشنر سینیر تره. اوکی. اوکی. سیلویا مدوز. اوکی. این بود درسته؟ Okay. I'm writing to discharge your patient, Mrs. Meadows, a 48-year-old lady who has been referred with suspected pulmonary embolism back into your care. Okay. اینو من ورش میدارم از اینجا. Okay. Who has been referred, میتونستیم بگیم whom you referred with suspected. Okay. این بهتر نبود؟ with suspected pulmonary embolism back into your care. Okay. این خود جی پی فرستاده بودش دیگه، درسته؟ Mrs. Meadows was admitted for an overnight observation on 7th of 8 with a 1 month history of shortness of breath, which was not affected by exertion. She reported worsening shortness of breath after an episode of vomiting virus. She also complained of general lassitude, feeling faint, trembling, and fluttering. Okay. اوکی. اینا رو واقعا نمیدونم حالا این همه لازم بود یا نه، ولی اوکی توضیح میده. On admission, Mrs. Meadows' BP was normal. Her blood test results showed hyponatremia and hyperkalemia. Her ECG and chest X-ray were normal. دیگه تست دیگه نداشت؟ دی دایمر و اینجور چیزا نداشت؟ چی؟ دی دایمرش هم منفی. خب باید بنویسیم یا نباید بنویسیم؟ چرا؟ اون از همه چیز اون مهمتره دیگه ها؟ آره واقعا ننوشته. شد negative دی دایمر. این از همش مهمتره دیگه که دی دایمرش منفی بود. Today, Mrs. Meadows is due to be discharged. With regards to Mrs. Meadows' findings and condition, I can exclude the diagnosis of pulmonary embolism. I suspect she might have an endocrine disorder relating to bouts of Crohn's disease or an autoimmune disease. It would be helpful if you could arrange an appointment to refer her to an endocrinologist for further assessment and definitive diagnosis. Thank you again for taking over her care. Please do not hesitate to contact me should you have any
queries. Okay. پس عملا هیچی ننویسیم دیگه از تسیسور، همه اینا رو میدونه خود دکتر، فقط کاری که کردیم. این الان شد 176 کلمه. اوکی. اینم در واقع ریکاله اینا همه. ببینید علت این که ریکال های ما کم میشه اینه که یه سری نکاتی رو اون کسی که داره یادش میاد و چیزا رو مینویسه، مطالب مینویسه، یه سری نکاتی رو نگرفته. اوکی. اون نکاتی رو که نگرفته اینجا هم ننوشته. برای همینه که همیشه این ریکالا اطلاعاتش کمه. در واقع ما ولی ببینید اون مثلا سوالایی که ریکال نیست مثل همین الوسیوس، ببینید این شما وقتی می نویسید دقیقا همون 180 تا 200 در میاد. الان 193 کلمه شده اینجا. اوکی. این به هر حال یه سری اطلاعاتش یه جایش کمه، ولی واقعش اینه که اینایی که اینجا نوشته که با چه علائمی اومد اینا مهم نیست دیگه، چون خود جی پی اینا رو نوشته. درسته؟ خود جی پی با همین علائم اینا رو توضیح داده به ایشون که ایشون مراجعه کرده. در واقع بیشتر باید میگفت که موقعی که اومد چه علائمی داشت و ما چه کارهایی براش کردیم، چه نتیجه‌ای گرفتیم. اوکی. اونطوری باشه عملا هیچ اطلاعاتی نداشتیم برای نامه. بله. توی این کیس. اوکی. ما به طور معمول لازم نیست اطلاعات اضافه بنویسیم، باید سعی کنیم کم هم بکنیم تازه. اوکی. در صورت خب سوال کرونز باید با سی بزرگ باشه چون اسم خاصه. اوکی. hence به کار نمیبریم، ما نمیگیم. اوکی. I recommend referring to endocrinology outpatient clinic. بعضی توی سیستم ما نه، ولی تو بعضی از سیستم حالا نمیدونم یه جاهایی خودشون ریفر میکنن، میگن که به شما داریم اطلاع میدیم. این در واقع شما میتونستیم بگن که I have referred her to the outpatient endocrinology clinic and she will be shortly notified of the details. Okay. میتونیم بگین که من دارم به شما اطلاع میدم که ضمن اینکه ایشونو من فرستادمش برای اندوکرینولوژی کلینیک، شما هم در جریان باشید. اوکی. به جای اینکه بگیم she must be assessed میگیم که یا حداقل بگین که I think or I believe or in my opinion I think she should be assessed for endocrine disorders. اوکی. من فکر میکنم یه چیزایی رو اینجا جا انداختیم. یکی این که این کرونز دیزیزش تحت کنترل بوده. درسته؟ و یکی دیگه این که اونا رو میدونم. من خودم حذفش کردم چون گفتم که اونو دکتر خودش داره کنترل میکنه، دکتر خودش. خب حالا به نظر شما چی بوده این مشکلش؟ مشخص نیست. این تنگ نفسی گرفته. تنگ نفس یه وایرال چیزی هم داشته، دایریایی هم فکر کنم داشته، یه نمیدونم دایریا بود شاید پست وایرال بوده. البته پست وایرال که این شکلی داشته. هایپوناترمیا و هایپرکالیمیا داشته. اوکی. بله. چطور میشه که یه نفر تنگ نفس داشته باشه، سدیم پایین و پتاسیم بالا؟
خب تو مریضی که وامیتینگ داره که پتاسیمش باید بره پایین. اون که باید بره پایین. آره اون که مال قبل بوده، اصلا مال الان نبوده. آره اینم که هیچی. چطور شد؟ CRF دیگه دیگه کلیش مشکل. هایپوناترمیا داره، یعنی سدیمش پایینه. مشکلی با آدرنالش هم میتونه داشته باشه. خب چه مشکلی با آدرنالش داره؟ سدیم دفع میکنه، پتاسیم باجت میکنه، هایپر آلدوسترونیسم داره دیگه در واقع. چجوری بوده اون وقت حالت هایپر آلدوسترونیسم؟ یه فازی داریم، فاز تشدید کرونه که به اصطلاح فلیراپ میکنه کرون. تو اون فاز هست که آدرنال این کار میکنه. مگه این بگیم تو اون فاز، ولی علت تنگی نفسش رو دارم فکر میکنم مثلا ادم داشته، پولمونری ادم داشته که تنگی نفس داده. یا اصلا ممکنه بیماری های دیگه هم چیز شده باشه. شاید هم ممکنه کورتون میخورده باشه. این کرون دیزیزش که میگه که تحت کنترل بوده، ممکنه که این کورتون میخورده. خب بعد اگه یه دفعه قطع کنه چی میشه اون وقت؟ اوکی. چیز میشه دیگه، به اصطلاح حالت کوشینگ میشه. چی ببخشید؟ ادیسونیان شاک میگیره. تو ادیسونیان شاک چی داریم اون وقت؟ هایپوناترمیا داریم. پتاسیمش چی میشه؟ بلکس میشه. چی میشه؟ کم میشه زیاد میشه؟ هایپر میشه. بالا آره دیگه، به صورت اکیوت اینطوری میشه. اوکی. خب پس احتمالاً ایشون کورتون میخورده ولی یه دفعه کورتونشو قطع کرده. درسته؟ نه. اینم میشه دیگه. اوکی. به هر حال. اوکی. بگذاریم. به هر حال اینا ریکال ما نمیدیم چیه. اوکی.